تو شهر هالند میشیگن یه مزرعه 20 هکتاری خیلی بزرگ بود که وسط این مزرعه یه خونه خیلی درب داغون و کهنه و پوسیده بود که هیچ کس حتی حاضر نبود که به اون خونه حتی نگاه بکنه. ولی واسه ریک و گیل برینک اصلا همچین چیزی نبود. اتفاقا موقعی که اونا این خونه رو دیدن یک دل نه صد دل عاشقش شدن، به خاطر اینکه جفتشون از اون آدمایی بودن که دوست داشتن با دستای خودشون زندگیشون رو بسازن. مخصوصا اگه یه چیزی درب داغون و خراب باشه، از فکر اینکه دوتایی میتونن بسازنش احساس خیلی خوبی بهشون دست میداد، به خاطر اینکه شدیداً هم دیگه رو دوست داشتن و میخواستن آیندهشون رو با هم دیگه بسازن. ولی ریک و گیل اصلا خبر نداشتن که خونه‌ای که میخوان تبدیلش کنن به خونه رویاهاشون خیلی زود قراره تبدیل به قتلگاهشون بشه. سلام، کیمیا هستم. بعد از قرنها به یه ویدیوی دیگه خوش اومدید. ریک برینک یه نجار خیلی حرفه‌ای بود. جدای از اینکه خودش کار نجاری میکرد، کلی شاگرد داشت و به اونا هم آموزش نجاری میداد. ریک همیشه سرش گرم کارش بود. اصلا به این فکر نمیکرد که یه دوست دختر واسه خودش بخواد پیدا بکنه، چه برسه به اینکه عاشق بشه. ولی سال 1984 موقعی که به یه مهمونی دعوت شده بود، زندگیش واسه همیشه عوض شد. به خاطر اینکه اونجا گیل رو دید و همون لحظه‌ای که همدیگه رو دیدن، یک دل نه صد دل به قولی عاشق همدیگه شدن. ریک و گیل با همدیگه دوست شدن و 2 سال بعد توی آپریل 1986 ریک از گیل خواستگاری کرد و با همدیگه ازدواج کردن. ریک و گیل بعد از ازدواجشون رفتن ماه عسل به یه شهر ساحلی همون اطراف. بعد از اینکه از ماه عسل برگشتن، الان وقت این بود که واسه خودشون یه خونه پیدا بکنن. تصمیم گرفتن به جای اینکه یه خونه اجاره بکنن، به هر شکلی که شده یه خونه بخرن. پس پولاشون رو روی هم گذاشتن و رفتن که دنبال یه خونه بگردن، تا اینکه بالاخره خونه مورد نظرشون رو پیدا کردن. البته خونه‌ای که مد نظر یه تازه عروس و تازه داماد باشه، با چیزی که این دوتا پیدا کرده بودن زمین تا آسمون تفاوت داشت. در واقع اون خونه یه خونه خیلی درب داغون وسط یه مزرعه بود. حالا چرا این 2 نفر انقدر راغب بودن که این خونه رو بخرن؟ به خاطر اینکه قیمت اون خونه خیلی پایین بود، چون که خونه توی مصادره بانک بود، گاشه بودنش توی مزایده. خونه‌های این مدلی رو معمولا خیلی ارزون میدن. ریک و گیل خونه رو خریدن. روز اول موقعی که رفتن توی خونه، حقیقتا یکم ناامید شدن، به خاطر اینکه خونه خیلی کار داشت. ولی از اونجایی که ریک خودش نجار بود، به این فکر میکرد که خب خودش حداقل میتونه خیلی کارا رو انجام بده. گیل هم بهش گفت که اصلا نگران نباشه و دوتایی با هم دیگه میتونن این خونه رو از نو بسازن. خونه انقدر درب داغون بود که هر لحظه فکر میکردی که الانه که سقفش بریزه. رنگ دیوار پوس پوس شده بود، کابینت ها از جا در اومده بودن، اصلا واقعا قابل سکونت نبود. ولی خب ریک و گیل با کمک همدیگه خونه رو بازسازی کردن. همه کارا رو خودشون انجام دادن. تمام دیوارا، رنگای دیوارا رو تراشیدن، خودشون رفتن از نو خونه رو رنگ کردن. ریک رفت تمام کابینت ها رو از جا در آورد، کابینت های جدید گذاشتن. خلاصه نوامبر 1987 رسید. یه چیزی هولوش 1 سال و نیم از ازدواجشون داشت میگذشت. دیگه خونه هم ساختنش تموم شده بود و الان دیگه به فکر افتاده بودن تا یکی دیگه از اتاقای خونه رو اساسی بازسازی کنن. میخواستن اتاق بچه درست کنن، چون که تصمیم گرفته بودن بچه دار بشن. تو خیلی از پرونده‌های مشابه این جمله تکراری رو همیشه میشنویم که شخصیت اصلی داستان توی ادارهشون معروف به این که چقدر این کارمند منظمه و هیچ وقت غیبت نمیکنه. شاید تکراری باشه، شاید هر موقع بشنویم یه خمیازه بکشیم بگیم وای اینم یه پرونده یه شبیه پرونده‌های دیگه، ولی خب واقعیت همینه. اگه شما از اون کارمندایی باشی که همیشه منظم بری سر کار، یه روز غیبت بکنی همه نگرانت میشن. این اتفاقی بود که دقیقاً واسه گیل افتاد. گیل تو قسمت اداری یک شرکت لوازم یدکی ماشین کار میکرد. وقتی که اون روز دوشنبه 23 نوامبر گیل سر کارش حاضر نشد، همه نگران شدن. با محل کار ریک تماس گرفتن. ولی مشکل اینجا بود که ریک همون روز سر کارش نرفته بود. با خانواده‌هاشون تماس گرفتن و متوجه شدن که شنبه، یعنی 2 روز قبل، ریک و گیل رفته بودن عروسی. هیچ چیز غیر عادی توی اون عروسی اتفاق نیفتاده بود. همه مهمونا ریک و گیل رو دیده بودن که کلی رقصیده بودن، کلی مشروب خورده بودن. اصلا مشکلی بینشون پیش نیامده بود که بگی حالا دعواشون شده یا اتفاقی افتاده. خانواده‌هاشون هم در جریان بودن که حداقل اینا بعد از عروسی کاری واسه انجام دادن نداشتن، چون ممکن بود که فکر کنی که خب شاید عروسی که تموم شده بعد رفتن یه وری یا فرداش یا حتی پس فرداش رفتن جایی، ولی
این دوتا هیچ برنامه‌ای نداشتن، تا اینکه خانواده‌هاشون انقدر نگران شدن که رفتن مزرعه تا ببینن چه اتفاقی واسه گیل و ریک افتاده. موقعی که وارد مزرعه شدن متوجه شدن که ماشین ریک در خونه‌شونه، ولی وقتی که به ماشین نزدیک شدن دیدن که ریک توی ماشین نشسته، ولی نه اینکه پشت فرمون نشسته باشه یا بر خانواده‌اش دست تکون بده، نه، ریک توی ماشین در واقع افتاده بود، انگاری که اول روی صندلی راننده نشسته بوده، بعد حالا یه اتفاقی افتاده و انگار خم شده بوده روی صندلی شاگرد. خانواده انقدر وحشت کردن که رفتن داخل تا ببینن که گیل چه اتفاقی واسش افتاده، اصلا ببینن گیل زنده است یا نه. موقعی که رفتن توی خونه متوجه شدن که گیل روی تخت خواب خودشون غرق در خون خودش افتاده و از دنیا رفته. بلافاصله با پلیس تماس گرفتن و پلیس سر صحنه جرم حاضر شد. اینجور مشخص شد که انگار ریک پشت فرمون ماشینش نشسته بوده، بعد یک نفر از سمت چپش بهش شلیک کرده بوده، حالا یا از کنار شیشه از فاصله خیلی نزدیک یا اینکه یکم فاصله داشته، ولی به هر شکل اینجوری بود که ریک پشت فرمون که بوده خم شده بوده روی صندلی شاگرد. از اون طرف بعد از اینکه جسد گیل رو غرق در خون خودش توی تخت پیدا کردن متوجه شدن که 3 بار هم به گیل شلیک شده و اونجوری که مشخص بود قاتل اول به ریک شلیک کرده، بعد اومده توی خونه و گیل رو کشته. اولین چیزی که با دیدن صحنه جرم به ذهنت میرسید این بود که احتمالاً این یه مورد قتل خودکشیه. احتمالاً یه مشکلی بین این دو نفر پیش اومده، ریک رفته گیل رو توی تختش کشته، بعد حالا از وجدان گرفته، از ناراحتی یا هر چیز دیگه‌ای رفته توی ماشینش، احتمالاً می‌خواسته مثلا فرار کنه، بعد پشیمون شده به خودش شلیک کرده. ولی موقعی که ماشین رو گشتن متوجه شدن که خب هیچ اسلحه‌ای توی ماشین نیست. اگه یه نفر با اسلحه به خودش شلیک کنه، اسلحه‌اش باید توی ماشین پیدا بشه. ولی اسلحه توی ماشین نبود. شیشه سمت راننده یکم پایین بود و سمت شیشه شاگرد هم رد گلوله دیده میشد که این نشون میداد که قاتل کنار در وایساده بوده، احتمالاً از لای شیشه شلیک کرده بوده داخل. بجز جسدایی که پیدا کردن هیچ چیز عجیب غریب دیگه توی این خونه دیده نمیشد، بجز چند تا تیکه لباس که اینور اونور افتاده بود. همه چی سر جای خودش بود. حتی انگیزه دزدی هم نمیتونست باشه چون که هیچ وسیله دزدیده نشده بود. کیف و پولای ریک و گیل هم توی خونه بود. هیچ پولی ازش کم نشده بود، کارتای اعتباریشون هم داخلش بود. حتی جواهراتشون توی خونه بود، حلقه های ازدواجشون هنوز توی دستشون بود. تنها چیزی که اون لحظه توی صحنه جرم متوجه شدن این بود که هر دوتاشون با یه اسلحه کالیبر 22 کشته شده بودن، ولی نه تونستن گلوله‌ای پیدا کنن نه پوکه‌ای. تو صحنه جرم چند تا اثر انگشت هم پیدا کردن که متعلق به ریک و گیل بود، ولی 2 تا اثر انگشت ناشناس دیگه هم پیدا کردن که خب مشخص نبود متعلق به کیه. حتی توی بانک داده اطلاعاتی پلیس هم هیچ مچی واسهشون پیدا نشد. خب الان دیگه همه چیز داره عجیب و عجیب‌تر میشه. حداقل فرضیه یه قتل خودکشی نمیتونه درست باشه. پس احتمالا یک نفر با این زوج مشکلی داشته و اومده به قتلشون رسونده. الان وقت این بود که پلیس در مورد خانواده ها و در مورد گذشته ریک و گیل یکم تحقیق و بررسی بکنه. برادر گیل به پلیسا گفت که یک شنبه هر چی سر کرده با ریک و گیل تماس بگیره، موفق نشده، هیچ کدومشون تلفن رو جواب ندادن، که خب این میتونست نشون بده که احتمال خیلی زیاد همون روز یک شنبه کشته شده بودن و جسداشون رو دوشنبه پیدا کرده بودن. پلیس وقتی که داشت در مورد گذشته ریک و گیل و خانواده هاشون تحقیق میکرد چیز خیلی عجیب غریبی پیدا نکرد. به جز اینکه ریک از یه خانواده فقیر بوده، 8 بچه بودن، ریک از بچگی خیلی کار میکرده، پسر زحمت کشی بوده، گیل هم همینطور. گیل از اونایی بود که از سن خیلی کم حتی رفته بود یه مدت مستخدم شده بود، حتی گارسون رستوران شده بود، ولی درآمدش اونقدری بد نبود. بخاطر اینکه انقدر اخلاق گیل خوب بود که معمولا مشتری‌ها خیلی دوستش داشتن و انعامای خیلی خوبی بهش میدن. خلاصه هیچ چیز عجیب غریبی در مورد این دو نفر نبود. حتی خودشون سابقه کیفری نداشتن، یعنی اهل هیچ خلافی نبودن. حتی اینجور وقتا پیش میاد که پلیس متوجه میشه که آره یکی از کسایی که به قتل رسیده مثلا یه نفری عاشقش بوده، اومده واسه انتقام این دوتا رو به قتل رسونده. واسه همینم پلیس روی این مسئله هم تحقیق کرد و اتفاقا رسیدن به پسری به اسم لارس که گیل قبل از این که با ریک دوست بشه با لارس زندگی میکرد. در واقع موقعی که گیل و لارس با هم آشنا شده بودن، گیل 18 سالش بود. بعد از یه مدت میره با لارس همخونه میشه. لارس آدم خیلی جالبی نبود. بعضی وقتا گیلو کتکش میزد. به خاطر همینم موقعی که گیل توی اون مهمونی ریکو میبینه، وقتی که از ریک خوشش میاد تصمیم میگیره که رابطه‌شو با لارس به هم بزنه. میاد خونه قشنگ به لارس هم میگه که من دیگه نمیخوام باهات زندگی کنم، من میخوام از پیشت برم. خب لارس هم خیلی عصبانی شده بوده، میخواسته هر جوری که از جلوی گیل رو بگیره.
در حدی لارس آدم وحشی بوده که موقعی که گیل میخواسته وسایلش رو جمع کنه داشته در کشوها رو باز میکرده، لباساش و وسایل شخصیشو برداره که دستش که توی کشو بوده لارس در کشو رو محکم میبنده، یعنی دست گیل میمونه لای در. بعدم لارس بهش حمله میکنه و شروع میکنه به کتک زدنش، تمام بدنش رو کبود میکنه. واسه همینم پلیس الان باید میرفت سراغ لارس رو خیلی سریع تونستن پیداش بکنن. لارس به پلیسا گفت که حقیقتا من از دست گیل خیلی عصبانی بودم، هنوز که هنوز بعد از این گیل حتی عروسی کرده بود نتونسته بودم فراموشش بکنم، ولی خب من دیگه بیخیالش شده بودم، دیگه کاری به کارش نداشتم. موقعی هم که رفتن عذر موجه در واقع علابای لارس رو چک کردن متوجه شدن که لارس موقعی که قتل اتفاق افتاده یه جایی بوده که تونست شاهد هم حتی بیاره. از طرفی لارس با کمال میل قبول کرد که تست دروغ سنج بده. تست دروغ سنج رو هم قبول شد و در نهایت به خاطر اینکه هیچ مدرکی علیهش نداشتن از لیست مظنونین پلیس خارجش کردن. مراسم ریک و گیل برگزار شد. توی یه قبر مشترک هر دو تاشون رو خاک کردن. ولی تحقیقات پلیس همچنان ادامه داشت. تو خیلی از پرونده ها از دست پلیس ممکنه خیلی عصبانی بشیم به خاطر سهل انگاریاش، به خاطر اینکه یه سری مدارک خیلی تابلو جلوی چشش بوده و نادیده گرفته. ولی حقیقتا واسه پرونده امروز واقعا پلیس نهایت تلاشش رو کرد. یعنی توی تحقیقاتش سنگ تموم گذاشت. حتی رفتن دونه دونه اون مهمونایی که اون شب توی عروسی بودن و گیر آوردن، با همه‌شون صحبت کردن، با دوستای قدیمی گیل و ریک، با همه. حتی بعضی وقتا واسه اینکه با یه سری افراد مصاحبه کنن مجبور بودن ایالت‌های مختلف رو برن بگردن. تمام دوست و آشناها هم حرفای خیلی معمولی میزدن و ظاهرا تو زندگی این زوج هیچ نقطه تاریکی وجود نداشت. الان که عوامل داخلی نمیتونست باعث کشته شدن این دو نفر باشه، وقتش بود که پلیس عوامل خارجی رو بررسی میکرد. یعنی چی؟ یعنی چیزایی که ربطی به خود گیل و ریک ندارن، یه چیز بیرونی، مثلا خونه‌ای که خریده بودن. قبل از اینکه گیل و ریک اون خونه رو بخرن، این خونه مال یه آقایی به اسم سیدنی کلبی ملقب به شاتگان سید بوده. از اسمش که کلا مشخصه این آدم خلافکار بوده، چون واقعا این آدم ته خلاف بود. شاتگان سید کارش این بود که از یه ایالت قاچاقی مواد وارد یه ایالت دیگه میکرد. ولی موقعی که فهمیده بود ساقیای مواد رو میدن دست نوجوانا، دست بچهای مدرسه‌ای، احساس خیلی بدی بهش دست داده بود. انگار مثلا هست یه تلنگری بعد یهو بهت وارد شه تا بفهمی داری چه کار زشتی انجام میدی. موقعی که فهمید داره این اتفاق میفته، دیگه با اون مواد فروشا علنی همکاری نمیکرد. در واقع شد خبرچین پلیس. میرفت بینشون اطلاعات جمع میکرد و آروم آروم به پلیس لوشون میداد. ولی سیدنی کلبی خیلی زود لو رفت. مواد فروشا فهمیدن که سید خبرچین پلیسه، چند بار میخواستن خفتش کنن، چند بار به سمتش شلیک کردن، حتی یه بار موقعی که خواب بوده تو خواب اومدن دورش کردن، میخواستن ماشینش رو بدزدن و خلاصه جونش حسابی توی خطر افتاده. تو تمام مدتی هم که این اتفاق داشت واسش میافتاد، ساکن همون خونه وسط مزرعه بوده. در نهایت به خاطر اینکه زندگیش خیلی مختل شده بود، کلی هم بدهی بالا آورده بود، اون خونه رو خودش هم قسطی خریده بود، نمیتونسته قسطای خونه‌ش رو پرداخت کنه. واسه همینم بالاخره بانک خونه رو مصادره میکنه و زیر قیمت به گیل و ریک میفروشه. پس الان میتونیم به این احتمال فکر بکنیم که شاید دشمنای شاتگان سید این بلا رو سر گیل و ریک آوردن. دلیلش چیه؟ شاید مثلا میخواستن شاتگان سید رو بکشن، شاید یه هیتمن یه نفر استخدام کرده بوده، بعد مثلا ریک رو با شاتگان سید اشتباه گرفته بودن، با وجود اینکه خب از نظر ظاهری این دو نفر شباهتی به هم ندارن، ولی این میتونست اتفاقی باشه که افتاده باشه. پس پلیس رفت سراغ اون مواد فروشا و موتور سوارا، با همه‌شون صحبت کردن، ولی متوجه شدن که اصلا همچین چیزی نیست. درسته که اونا دنبال شاتگان سید بودن، ولی کسی نرفته بوده توی اون خونه که بخواد بکشتش. همه میدونستن که اون خونه دیگه مال شاتگان سید نیست. حتی خود شاتگان سید با پلیس همکاری کرد. به دوستاش و به همون دلالای مواد زنگ میزد، به کسایی که میشناخت تا آمار بگیره آیا کسی بوده که بره توی اون خونه مثلا به قصد کشتن شاتگان سید. ولی خب تمام این کارا و تلاشا به هیچ جا نرسید. 24 دسامبر آقایی به اسم راک ویلسن داشت از مهمونی کریسمس برمیگشت خونه. راک اون روز از محل کارش می‌خواست بره مهمونی کریسمسی که همکارش گرفته بودن. حتی زنگ زده بود خونه‌شون، به همسرش دبرا گفته بود که توی مهمونی همراهیش کنه، ولی خب دبرا بنا به هر دلیلی حوصله نداشته، مریض بوده، باهاش نرفته بود و مونده بود خونه. الان دیگه آخرای شب بود و راک ویلسن برگشته بود خونه. راک ساعت 5 صبح رسید خونه، ولی دید که همه چراغا روشنه که این موضوع خیلی عجیب بود. هرچی دبرا رو صدا کرد هیچ کس جوابش رو نداد.
بعد متوجه شد که در پشتی خونه که اتفاقا راه داشت به باغچه پشت خونه هم باز بود. راک حسابی نگران شده بود. با پدرش تماس گرفت و پدرش اومد اونجا که دوتایی بگردن دبرا رو پیدا کنن. تا اینکه بالاخره جسد دبرا رو توی باغ سبزیجاتشون پیدا کردن، در حالی که یک نفر گلوش رو بریده بود. مورد عجیبی که در مورد این دوتا پرونده وجود داشتیم بود که فاصله خونه ریک و گیل تا فاصله خونه راک ویلسن و همسرش فقط 1 کیلومتر بود. یه بچه اشتراک دیگه این بود که نه قاتل گیل و نه قاتل دبرا هیچ کدوم بهشون تجاوز نکرده بودن. از طرفی توی خونه ویلسنا هم هیچ نشونه از این که یک نفر به زور وارد خونه شده نبود. هیچ چیزی هم دزدیده نشده بود. و آخرین مورد عجیب این بود که دبرا همسر راک و ریک برینک قبلا توی یه مدرسه درس میخوندن. تازه خیلی هم دوست مشترک داشتن. حالا خودشون دوست نبودن با هم، ولی دوستای مشترک زیاد داشتن. الان دیگه مردم حسابی ترسیده بودن، چون که ظاهرا یه قاتل سریالی با یه متد خیلی عجیب داشت بین مردم زندگی میکرد. انگار زوجا رو نشونه میگرفت. شاید مثلا این قاتل اون شب به قصد کشتن راک و همسرش رفته بوده. راک خونه نبوده و فقط به دبرا حمله کرده بوده. برای همین مردم انقدر ترسیده بودن که شروع کردن جمع کردن امضا که پلیس پرونده رو باز نگه داره و بیشتر بررسی بکنه. یه چیزی که کاراگاه‌ها تازگی متوجه شده بودن، پرونده حل نشده قتل یه دختر به اسم دبرا پولنسکی بود که تو سال 1970 بهش تجاوز کرده بودن و بعدم کشته بودنش. اونجایی که جسد دبرا پولنسکی رو پیدا کرده بودنم خیلی نزدیک خونه گیل و ریک و از اون طرف هم نزدیک خونه دبرا ویلسن بوده. یعنی خب این 3 تا پرونده قتل میتونستن به هم دیگه ارتباط داشته باشن، چون که اون شهر هالند میشیگن یه شهر خیلی آروم بود. معمولا جنایات وحشتناک توش اتفاق نمیافتاد. الان در عرض چند سال پشت سر هم این اتفاقا داشت میافتاد. ولی قتل گیل و ریک یه تفاوتی با قتل اون 2 تا دبراها داشت. از این بابت که بیشتر به نظر می رسید انگیزه از قتل این 2 نفر یه انگیزه کاملا شخصی بوده. یعنی نمیتونسته یه قاتل کاملا رندوم باشه، چون کسی که میاد از نزدیک، از فاصله نزدیک شلیک میکنه معمولا انگار که خیلی از دستت عصبانیه، مخصوصا اینکه جفتشون رو کشته بودن. در مورد پرونده قتل گیل و ریک توی روزنامه‌ها مرتب می‌نوشتن. همیشه مردم در موردشون صحبت می‌کردن. خیلی از دوستا و آشناها می‌رفتن اداره پلیس سرنخ می‌دادن یا یه سری شاهد می‌اومدن میگفتن یه چیزایی دیدن که خب البته هیچ کدومش به جایی نمی‌رسید. ولی یه بار یکی از همکارای گیل یه حرف خیلی عجیبی میزنه. خب همه معتقد بودن که گیل دختر خیلی شاد و سرزنده‌ایه، ولی همکارش میگفت که این اواخر قبل از اینکه گیل کشته بشه اخلاقش خیلی عوض شده بود. انگار که رفته بوده توی خودش، انگاری که از یه چیزی میترسیده. چند سال گذشت و تقریبا میشه گفت پرونده سرد شده بود تا سال 2007، یعنی یه چیزی هولوش 20 سال بعد از قتل‌ها. تو خیلی از پرونده ها دیدیم که معمولا وقتی چند سال میگذره، وقتی که دیگه همه چی پیشرفت میکنه، مخصوصا با پیشرفت تکنولوژی و دی ان ای، پلیس میاد یه سری واحد تشکیل میده، یه سری پرونده های حل نشده رو از توی بایگانی میکشن بیرون، چند تا کارآگاه رو میذارن بالای سر این پرونده ها، از اول همه چی رو بررسی میکنن. توی فیلم ها زیاد دیدیم که مثلا تحقیقات میدانی انجام میدن، دوباره میرن از اول تمام جاها رو میگردن، با همه اون افراد از نو صحبت میکنن و معمولا هم نتایج خیلی خوبی به دست میاد. سال 2007 هم میخواستن واسه پرونده گیل و ریک به اضافه اون 2 تا پرونده قبلی همین کار رو انجام بدن. اول رفتن سراغ پرونده دبرا ویلسن. اتفاقا واسه پرونده دبرا یه مظنون هم پیدا کردن، ولی قبل از اینکه برن سراغ اون مظنون بنا به دلایل کاملا طبیعی از دنیا میره. یعنی اینجور نبوده که خودکشی کنه، چون مثلا اگه خودکشی کرده بود میتونستیم به این فکر کنیم که احتمالاً کار خودش بوده، میخواسته قبل از اینکه پلیس بره سراغش خودش از بین ببره، ولی نه، یه مرگ کاملا عادی داشته. در نتیجه نتونستن از اون مظنون بازجویی بکنن. پرونده بعدی پرونده گیل و ریک بود. در نظر بگیرید که 20 سال گذشته بود. خیلی از مدارک پرونده از بین رفته بودن. خیلی از چیزایی که کارآگاه‌ها حتی دست‌نویس نوشته بودن داشتن از بین میرفتن. کاغذها پاره شده بودن. باید بعضی‌هاشون رو از نو پاک‌نویس می‌کردن. خلاصه گفتنش راحته ولی خیلی زحمت داره. باید خیلی از تیکه‌های کاغذ رو به هم دیگه از نو میچسبوندن. خلاصه داشتن از اول همه چی رو بررسی می‌کردن، ولی باز هم هیچ چیز عجیب غریبی نتونستن به دست بیارن، تا اینکه یه سری از فک فامیلای گیل حرفای خیلی عجیبی میزدن. میگفتن که یکی از افراد خیلی نزدیک به گیل یه بار توی یه دوره همی فامیل یه حرف خیلی عجیبی زده. برگشته به همه گفته که صحنه قتل گیل و ریک میتونسته خیلی وحشتناک باشه. میتونم تصور بکنم که از راهروی خونشون دارم رد میشم،
میرسم به اتاق خوابشون و گیل رو میبینم که روی تختش غرق در خون خودش افتاده. میتونم این صحنه رو کاملا تصور کنم. بعد رو میکنه سمت بقیه و بهشون میگه که به نظرتون ممکنه منم پتانسیل اینو داشته باشم که یه روزی همچین کاری رو انجام بدم؟ به نظرتون منم میتونستم این کار رو انجام داده باشم؟ این حرفا به اندازه کافی عجیب هست، ولی عجیب تر از این حرفا اینه که اون شخصی که این حرفا رو میزد کسی نبود جز رایان، برادر گیل. وقتی فک و فامیلا و دوست آشناهای گیل این حرفا رو به کاراگاه‌ها زدن، خب هر کسی باشه تعجب میکنه، ولی کاراگاه‌ها داشتن به این فکر میکردن که چجوریه این آدم یه همچین حرف عجیبی زده ولی توی تمام این سالا ما مورد عجیبی ازش ندیدیم. بعد متوجه شدن که خب حق داشتن که فکر بدی در مورد رایان نکنن، به خاطر اینکه رایان واسه شب قتل‌ها عذر موجه خیلی محکمی داشته، تونسته بود ثابت کنه که کجا بوده. موقعی که اجساد رو پیدا کردن و با همه اعضای خانواده صحبت کردن، رایان به پلیسا گفته بود که شب حادثه با دوست دخترش پم رفته بودن خونه یکی از دوستاشون لباس بشورن. حالا قضیه چی بوده؟ اینا قرار بوده که برن خشکشویی لباس بشورن، خشکشویی که میری بیرون پول میدی، ولی اون شب پول خورد نداشتن. لباساشون رو ور میدارن میرن خونه یکی از دوستاشون. در ازای اینکه لباساشون رو اونجا بشورن قبول میکنن که از بچه دوستشون نگهداری بکنن. پلیسا هم همون موقع رفته بودن با پم صحبت کرده بودن و پم هم گفته بود که آره من و رایان رفته بودیم خونه دوستمون. واسه همینا خب پلیسا دیگه پیگیری نکرده بودن. یه نفر اومده بود واسه رایان شهادت داده بود. ولی مشکلی که وجود داشت این بود که موقعی که اون شب از پم تست دروغ سنج گرفتن، موقعی که داشتن تستو میگرفتن ازش پرسیدن اون شب با رایان بودی یا نه، که گفت آره بودم، ولی نتیجه تستش اینجوری در اومد که ظاهرا پم داشته دروغ میگفته و اون شب با رایان نبوده. ولی حالا به هر شکل این تست دروغ سنج اونقدری مهم نبوده که پلیس بخواد بیشتر پیگیریش بکنه. اون موقع ها پم و رایان چند ماه بود فقط همدیگر میشناختن، در حالی که پم از یه مرد دیگه باردار بود. موقعی که بعد از 23 سال پلیسا به خاطر حرفای فک و فامیل در رابطه با همون حرفای عجیبه که رایان زده بود رفتن سراغشون، دیگه الان 3 تا بچه دیگه هم داشتن. یعنی به جز اون بچه‌ای که پم از یه مرد دیگه به دنیا آورده بود، 3 تا بچه دیگه هم داشتن، با هم دیگه ازدواج کرده بودن و خونه زندگی داشتن واسه خودشون. پلیسا می‌خواستن با پم صحبت کنن، ولی خب رایان بهشون گفت که پم خونه نیست. با پلیسا نشست صحبت کرد، ظاهرا هم داشت همکاری میکرد، ولی پلیسا کاری با رایان نداشتن. خلاصه قرار شد موقعی که پم میرسه خونه، رایان بیارتش اداره پلیس. پم و رایان رفتن اداره پلیس. پلیسا دوباره با پم صحبت کردن. پم دوباره همون حرفهای 23 سال قبل رو تکرار کرد. اینکه با رایان رفته بودن خونه دوستشون و داشتن لباس میشستن. خلاصه هر کاری کردن نتونستن از پم چیزی در بیارن، ولی پلیسا مطمئن بودن که پم داره دروغ میگه. پلیسا وقتی بیشتر در مورد رایان تحقیق کردن متوجه شدن که سال 1987 همون موقعی که این قتل اتفاق افتاده، در واقع رایان مواد فروشی میکرده، از راه مواد پول در می آورده. بجز این همزمان با پم با یه دختر دیگه هم دوست بوده به اسم کریستال. کریستال چندین سال با رایان دوست بود، حتی بعد از اینکه از هم جدا شده بودن رایان رفته بود با پم ازدواج کرده بود. واسه همین احتمالش این بود که چیزای خیلی زیادی در مورد رایان بدونه. پس پلیسا رفتن سراغ کریستال. کریستال کاملا با پلیس همکاری کرد، هر چیزی که میدونست گفت، ولی هیچ چیز عجیبی توی حرفاش نبود. خلاصه پلیسا هم ازش تشکر کردن. ولی موقعی که کریستال می‌خواست از اتاق بازجویی بره بیرون، موقعی که از روی صندلیش بلند شد، یه لحظه مکث کرد، انگار که داشت به یه چیزی فکر می‌کرد. رو کرد سمت افسر بازجو، بهش گفت حس می‌کنم یه چیز مهمی هست که باید بهتون بگم. یه هفته بعد از اینکه ریک و گیل کشته شده بودن، رایان میره سراغ کریستال. بهش میگه که اگه میشه منو با ماشین تا یه جایی ببر. آدرس رو به کریستال میده، در واقع آدرس خونه خواهرش گیل بوده، همون خونه‌ای توی مزرعه. ولی کریستال میترسیده بره اونجا، که خب حق داشته. دوست نداشته بره جایی که 2 نفر آدم اونجا کشته شده بودن. خلاصه با ماشین توی خیابونا سرگردون بودن. رایان اصلا حال خوبی نداشته. میرسن به یه پارک. کریستال ماشین رو پارک میکنه. داشتن توی ماشین با هم صحبت میکردن که یهو رایان به کریستال میگه که از سن خیلی کم با خواهرش رابطه داشته، رابطه جنسی. انگار اینجوری بوده که موقعی که ریک 12 سالش بوده و گیل 9 سالش بوده، اوایل از یه کنجکاوی ساده در مورد بدن همدیگه شروع میشه. بعدها بزرگتر که میشن دیگه کامل با هم رابطه جنسی داشتن. اونجوری که رایان اون شب توی ماشین واسه کریستال تعریف میکنه، رابطه‌های جنسی بینشون با رضایت طرفین بوده و گیل هیچ مشکلی نداشته. ولی رایان خیلی زود یه چیزی میگه که تمام حرفای قبلیشو نقض میکنه. به کریستال میگه که یه روز رفته بوده خونه گیل. گیل خونه تنها بوده، روی نیمکت روبروی خونش نشسته بوده
که رایان میخواسته بره باهاش رابطه جنسی داشته باشه، که گیل نمیخواسته، هولش میده، ولی رایان به زور کارشو با گیل انجام میده. بعد رایان یه عکس از توی جیبش در میاره و به کریستال نشون میده. توی اون عکسه گیل و ریک و رایان توی یه قایق نشسته بودن که گیل بیکینی تنش بوده. رایان دستشو میذاره روی عکس و اشاره میکنه به گیل و به کریستال میگه به نظرت خوشگل نیست؟ کریستال خیلی ترسیده بود از این حرفا. رایان ادامه داد، گفتش که اون روز توی قایق من محو زیبایی و جذابیت گیل شده بودم، ولی انقدر داشتم عجیب نگاش میکردم که حتی خود ریک هم متوجه شده بود، متوجه نگاه‌های عجیب من به گیل شده بود. الان پلیسا بالاخره بعد از چندین سال تونسته بودن هم قاتل احتمالی رو پیدا کنن و هم انگیزه رو. البته انگیزه خیلی از خود قاتل به نظر من مهمتر بود، چون همه واسهشون عجیب بود که کی میتونسته همچین کاری با این دو نفر کرده باشه، یه زوجی که هیچ آزاری به بقیه نرسونده بودن و الان این میتونست انگیزه خیلی محکمی باشه. از حرفای کریستال در مورد رایان میتونستی خیلی برداشت‌های مختلف کنی، مثلا اینکه رایان انقدر عاشق خواهرش بوده که داشته حسادت میکرده به اینکه گیل رفته با ریک ازدواج کرده، یا از یه طرف دیگه ترس از آبروش بوده که مثلا یه روزی گیل بره به ریک همه چیزو بگه، بعد همه بفهمن. خلاصه اگه حرفای کریستال صحت داشت، پلیس خیلی راحت میتونست قاتلشو بالاخره بعد چند سال دستگیر بکنه. پلیسا باز دوباره رفتن سراغ پم. این بار باز هم رایان باهاش رفت اداره پلیس. رایان سری قبل هم به اندازه کافی عصبی بود، ولی این بار دیگه علنی نشون میداد که چقدر استرس داره. توی اداره پلیس مرتب داد میزد، پرخاش میکرد، هی میزد به شیشه اتاق بازجویی، هی میگفت زود باشید، چی شد، چرا زن من نمیاد بیرون. از اون طرفم پم توی اتاق بازجویی استرس داشت، ولی با آرامش داشت همه چی رو تعریف میکرد. البته اولش همون داستان همیشگی رو تعریف میکرد، ولی خب افسرهای پلیس بهش گفتن که ببین، ما وظیفمون اینه که بالاخره به هر شکلی که هستیم پرونده رو حل کنیم. کاری به کارت نداریم، مدرکی علیهت نداریم که بخوایم بفرستیمت زندان یا کاری باهات انجام بدیم، ولی فقط اینو بهت بگیم که تا زمانی که جوابمون رو نگرفتیم همینه. شده هر روز از تو خونت میکشیمت بیرون و میاریمت اینجا، دوباره برمیگردی خونت، فردا دوباره میاریمت اینجا، انقدر میبریم و میاریمت تا بالاخره حرف بزنی، تا اینکه بالاخره بعد 3 ساعت پم قبول میکنه که همه چی رو بگه. پم تعریف کرد که در مورد اون شب به پلیسا دروغ گفته. تست دروغ سنج 23 سال قبلش هم خب میتونست این موضوع رو تایید بکنه. اون روز ساعت 5 بعد از ظهر با هم دیگه واقعا رفته بودن خشکشویی. بعد از اینکه لباسا رو شستن، ساعت 8 شب برگشتن خونه. پم میمونه خونه، ولی رایان بعد از چند ساعت دوباره از خونه میره بیرون. برمیگرده خونه و فرداش باز میره بیرون. یعنی کلا رایان داشته یه کارایی انجام میداده. پم در مورد رابطه جنسی گیل و رایان هیچ حرفی نزد. حالا یا نمیخواسته بگه، ضرورتی نمیدونسته که بگه، یا اینکه نمیدونسته اصلا این موضوع رو. از طرفی اصلا هیچ وقت توی حرفاش نمیگفت که من مطمئنم رایان قاتله، ولی خب در این حال داشت با پلیس همکاری میکرد. در آخر پم به پلیسا گفت که توی تمام این سالا همیشه رایان بهش میگفته که اگر یه روزی پلیس اومد سراغت، دقیقاً همون حرفای اون شب رو تکرار میکنی. واسه همینم هر بار پم یه سری جملات خیلی تکراری و واسه پلیس تکرار میکرده. بعد از پم نوبت صحبت کردن با رایان بود. رایان از قبلترش خب حسابی ریخته بود به هم و داد و فریاد کرده بود. الان با یه حالت عصبی و اخم نشسته بود توی اتاق بازجویی. اولین کاری که کارگاه کردن این بود که بحث همین رابطه جنسی خواهر و برادر رو پیش کشیدن که رایان یهو جوش آورد، گفت چی دارید میگید؟ اصلا معلومه چی دارید میگید، خواهر من مرده، اینجوری راجبش صحبت نکنید، اصلا این حرفا خنده داره. تا اینکه بالاخره رایان کوتاه اومد، گفتش که آره، حقیقتا از زمانی که بچه بودیم یه سری کنجکاویایی داشتیم نسبت به بدن هم دیگه، ولی در همین حد بود. به قولی با هم دیگه فقط دکتر بازی میکردیم. به اینجا این حرفای رایان که رسید، پلیسا سکوت کردن. بعد یه نگاه کردن به رایان و بهش گفتن که از همکاریت ممنونیم، اگه بخوای میتونی بری، به همین راحتی. رایان اون لحظه خیلی تعجب کرد. اگه خودمون رو بخوایم جای رایان بذاریم توی هر شرایطی اینجور وقتا، تو توقع داری تا حرف ازت نکشن، تا ازت اعتراف نگیرن، ولت نکنن. ولی تکنیک پلیس واقعا تکنیک جالب و خوبی بود. گذاشتنش به حال خودش. رایان از اتاق بازجویی اومد بیرون، هیچ پلیسی همراهیش نکرد. آزاد. از اونجا رفت، برگشت خونه. هیچ پلیسی دیگه بهش زنگ نزد. هیچ کس دیگه سراغش نیامد. طی روزهای آینده رایان مرتب با کارگاه‌های پلیس تماس می‌گرفت. یه بار زنگ می‌زد، ازشون تشکر می‌کرد که اینقدر سفت و سخت پیگیر پرونده کشته شدن خواهرش و شوهر خواهرشن.
فرداش زنگ میزد فوش میداد. پس فرداش زنگ میزد میگفت ازتون ممنونم. فردای اون روز زنگ میزد باز تشکر میکرد. بعضی وقتا هم اصلا کارگاه جوابشو نمیدادن، در این حد نادیدش میگرفتن، در این حد گذاشته بودنش به حال خودش. بعضی وقتا حتی روی پیغامگیرشون واسهشون پیغام میذاشت، میگفت که ازتون ممنونم که دارید تلاشتون رو میکنید تا قاتل خواهرامو پیدا کنید. بعد آخرش یهو داد میزد ولی ازتون متنفرم. خلاصه در ظاهر شاید نشه فهمید که تو ذهن رایان چی میگذره، ولی یه چیزی که خیلی واضحه اینه که رایان شدیداً استرس بهش وارد شده و به تکاپو افتاده. پلیسا درسته که در ظاهر بیخیال رایان شده بودن، ولی حالا قرار نبود دست از سر پم بردارن. تا اینکه دیگه یه بار یکی از پلیسا رفت محل کار پم و باهاش صحبت کرد. بهش فهمود که ببین تا زمانی که واقعیت رو نگی من یکی که بیخیالت نمیشم. تا اینکه بالاخره ژانویه 2013 پم داستانش رو تعریف کرد. گفت درسته که این بچه از رایان نبود، ولی حقیقتا رایان همیشه از من حمایت میکرد. بعد دوباره اون قضیه رو تعریف کرد، اینکه 5 بعد از ظهر رفته بودن خشکشویی و تا فرداش رایان چند بار اومده خونه و رفته. اینو هم اضافه کرد که صبح روز یک شنبه رایان برگشته خونه در حالی که داشته مش میکوبیده به در. خیلی حالش بد بوده. پم میره در باز میکنه. رایان بهش میگه که من همین الان گیل و شوهرشو کشتم. وقتی که پم ازش میپرسه که خب چرا این کارو کردی، رایان میگه که رفته بودم خونه گیل تا در مورد یه موضوع خانوادگی باهاش صحبت بکنم. بحثمون بالا میگیره. ریک ازم خواست که از اونجا برم. منم وانمود کردم که دارم از اونجا میرم، ولی موقعی که رسیدم سمت ماشینم برگشتم به ریک گفتم که فکر کنم ماشینم خراب شده. همون موقع هم ریک میره سراغ ماشین خودش تا ابزارشو بیاره و به برادر زنش کمک کنه ماشینشو تعمیر کنه. که همون موقع رایان میره و بهش شلیک میکنه. بعدم میره توی خونه و گیل رو به قتل میرسونه. رایان به پم گفته بود به این خاطر کشتمشون، به خاطر اینکه عصبانیم کرده بودن. نمیدونم فکر کردن کیان، خودشونو خیلی دست بالا میگیرن. یعنی به پم نگفته بود که من و خواهرم یه همچین داستانی با هم دیگه داشتیم. پم ادامه داد که اون روز بعد از اینکه رایانی حرفا رو زد به زور منو سوار ماشینش کرد و رفتیم با هم دیگه خونه گیل. بهم گفت که پیاده شو برو نگاه کن. گفت پیاده شدم رفتم دیدم که ریک توی ماشینش افتاده. بعد رفتیم داخل خونه. جسد گیل رو دیدم. گفت همونجا داشتم گریه میکردم که یهو ریک رفت کنار جسد گیل وایساد و بهم گفت که صحنه قشنگیه مگه نه؟ میخوام اینو بهت بگم که حواستو جمع کن. اگه یک کلمه حرف کسی بزنی یا بری به پلیس خبر بدی، دقیقاً به همون سرنوشتی دچار میشی که گیل و شوهرش دچار شدن. فردای اون روز دوشنبه قبل از اینکه اجساد رو پیدا بکنن، پم شنیده بوده که رایان داشته پشت تلفن با یکی از دوستاش صحبت میکرده. رایان داشته با دوستش در مورد کشتن خواهرش و شوهر خواهرش صحبت میکرده. اون روز رایان یه اسلحه کالیبر 22 به اضافه چند دست لباس رو که توی یه ساک گذاشته بوده به پم نشون میده. بهش میگه که آره با همین اسلحه بود که اونا رو کشتم. این لباسا همون لحظه تنم بوده. بعدم دوباره به پم هشدار میده که حواست باشه که دهنتو قرص نگهداری. اگر پلیس اومد سراغمون رو سوال کرد، همون داستانی که قبلتر پم تعریف کرده بود همونو تعریف کن که ما رفته بودیم خونه دوستمون لباسامون رو بشوریم. پم ادامه داد که طی چند سال آینده رایان هر بار سر این موضوع تهدیدش میکرده تا مطمئن بشه که پم هیچ وقت لوش نمیده. بعدم که خب ازدواج میکنن، صاحب 3 بچه میشن. رایان کار نمیکرده، توی خونه میمونده و از بچه‌ها نگهداری میکرده و پم میرفته بیرون کار میکرده. در کنار اینا رایان اصلا آدم خوش اخلاقی نبوده. خیلی پرخاشگر و کنترلگر بوده و همیشه پم اذیتش میکرده. ولی خب انگار بعد از اینکه چند سال گذشته بود همه چی واسه پم عادی شده بود. دیگه این زندگی رو پذیرفته بود. طبق گفته‌های خودش هم خیلی عاشق رایان بوده، هم از اونجایی که خب یه سری مشکلات خانوادگی داشته. پم از اونایی بوده که پدرش خیلی اذیتش می‌کرده. الان دیگه حسابی به رایان وابسته بوده و در کل واسه همین همیشه از رایان حمایت کرده بوده. الان که دیگه پلیسا همه چیزو میدونستن، باید میرفتن و رایان رو بازداشتش می‌کردن. رایان توی تمام مدت اصرار میکرد که بیگناهه و هیچ کاری نکرده. همچنان هم میگفت که من به خواهرم تجاوز نکردم، ما اصلا رابطه دخول نداشتیم، در حد همون کنجکاوی بچگونه بوده. ولی خب بعد از اینکه چند روز گذشته و دید که فایده نداره، هیچ کس حرفشو باور نمیکنه، بالاخره قبول کرد که آره من و خواهرم با هم دیگه رابطه جنسی کامل داشتیم. ولی مرتب تاکید میکرد که گیل کاملا راضی بوده به این وضعیت. ولی خب هیچ کس حرفشو باور نمیکرد. نه کاراگاه‌ها باور میکردن، نه دوست آشناهایی که الان فهمیده بودن که قاتل گیل در واقع برادرشه. تمام اعضای خانواده گیل و ریک الان که دیگه فهمیده بودن قاتل دستگیر شده، به یه آرامشی رسیده بودن، خیلی خوشحال بودن. ولی خب مادر خانواده یعنی مادر گیل و رایان نمیتونست اینو بپذیره و خب
به هر حال مادره، باید بهش حق داد. میگفت که امکان نداره که پسر من همچین کاری کرده باشه. ولی خواهر برادراشون یه حرفای دیگه میزدن. رایان و گیل یه خواهر دیگه به اسم شریل داشتن که بعدها به پلیس گفته بود اتفاقا توی این چند سال اخیر من رفتارهای خیلی عجیبی از رایان دیده بودم. جدای از اون حرف عجیبی که زده بود توی جمع فامیلی که منم میتونستم آیا همچین کاری انجام بدم، میگفت که چند وقت بعد از کشته شدن گیل، رایان یه روز اومد سراغم و گفتش که احساس میکنم گیل با مردای مختلف رابطه داشته. به خاطر اینکه رفتم خونه‌شو گشتم، توی وسایل شخصیش یه سری نامه پیدا کردم که واسه مردای مختلف نوشته بوده. چند روز قبل از کشته شدن گیل یه روز زنگ میزنه به خالش، داشته باهاش صحبت میکرده. اینا کلا با خالشون خیلی صمیمی بودن، ارتباط نزدیکی داشتن. گیل به خالش گفته بوده که از دست رایان عصبانیه، به خاطر اینکه رایان یه مقداری پول از گیل قرض گرفته ولی همچنان بهش پس نداده. از اون طرف هم خاله زنگ زده بود رایان که بهش بگه که آره پولی که به گیل بده کاریو بهش بده. رایان این بار دیگه خودش رو یه جوری قربانی نشون میداد، میگفتش که اصلا همچین چیزی نیست، من پولی به گیل بده کار نیستم. جدای از اون میگفت که گیل اصلا آدم درستی نیست، خیلی خودخواهه، نمیدونم فکر کرده کیه. رایان به خالش گفت گیل انقدر از خود راضیه که اجازه نمیده مامان بابامون ماشینشون رو توی حیاط خونه گیل پارک بکنن. حتی بعد از مرگ گیل یهو برمیگرده به خالش میگه که اگه گیل انقدر از خود راضی نبود و اجازه داده بود که پدر مادرم ماشینشون رو کنار خونش پارک کنن، شاید این اتفاق هیچ وقت واسش نمیافتاد. یه بار دیگه هم به شریل گفته بوده که کاش گیل زنده بود ازش عذرخواهی میکردم، چون که احساس میکنم ناخواسته بهش تجاوز جنسی کردم. حتی در مورد میل جنسیش نسبت به گیل با پسر پم هم صحبت کرده بوده. بهش گفته بوده که آره من به خواهرم تمایل دارم، از بچگی اینجوری بودیم، در حد کنجکاوی بود، ولی بزرگتر که شدیم من به زور برخلاف خواسته گیل بهش تجاوز میکردم. سال 2006 شریل و رایان دعواشون میشه و کلا با هم دیگه قطع رابطه بودن، تا اینکه چند سال بعد یهو بی هوا رایان زنگ میزنه به شریل که کدو در تاره بزنن کنار و با هم دیگه آشتی کنن، که دقیقاً همون موقعی بود که پلیسا میخواستن برن سراغ رایان و پم تا ازشون بازجویی بکنن. یعنی رایان احساس خطر کرده بود، با خودش گفت که خب حداقل خواهرمو بذارم کنارم باشه که ازم توی این مورد حمایت بکنه. پلیسا رفتن خونه رایان رو گشتن، به خاطر اینکه باید خب آلت قتل رو پیدا می‌کردن، ولی هیچ اثری از یک کالیبر 22 نبود که پم بهشون گفت احتمال میدم همون روزی که منو سوار ماشین کرده بود و برگشته بودیم خونه، اون ساک لباسا رو بهم نشون داد، خب اسلحه رو هم همون موقع بهش نشون داده بود. گفت احتمال میدم همون موقع برده اینا رو سر به نیست کرده، چون که اون ساک لباس رو گذاشت عقب ماشین و بعدم از خونه رفت بیرون. بالاخره دادگاه رایان واینگاردن مارچ 2014 برگزار شد. دادستان معتقد بود که رایان هم به خاطر حسادت و هم به خاطر برملا نشدن رازش گیل و شوهرش رو به قتل رسونده. با وجود اینکه هیچ مدرک فیزیکی علیه رایان نداشتن، ولی 60 تا شاهد کلیدی توی دادگاه حاضر بود که مهمترین شاهد هم پم بود. موقعی که پم داشت علیه شوهرش شهادت میداد و وقایع اون شب رو تعریف میکرد، توی تمام مدت رایان همونجوری که نشسته بود سر جاش بهش فحش میداد، بهش توهین میکرد. هی قاضی بهش میگفت که ساکت شو، اجازه نداری حرف بزنی، تا اینکه انقدر رایان سر صدا کرد، انقدر حرف زد که قاضی بهش گفت که اگر یک کلمه دیگه حرف بزنی رو دهنت پوزبند میذارم. ولی رایان اصلا واسش مهم نبود، باز شروع کرد به حرف زدن و فحش دادن به پم، تا اینکه بالاخره قاضی مجبور شد که از دادگاه بندازتش بیرون. موقعی که رایان از دادگاه رفت بیرون، دیگه پم احساس راحتی بیشتری میکرد و راحت تر تونست همه چی رو تعریف بکنه. تو مدتی که رایان زندان بود و هنوز دادگاهش برگزار نشده بود، یکی از همسلولیاش تعریف کرد که رایان با افتخار در مورد این قتل‌ها صحبت می‌کرده، در مورد رابطه‌هایی که با خواهرش داشته صحبت می‌کرده، حتی اسم اون یکی خواهرش شریل رو هم میاره و همون همسلولیش میگه که این فلان فلان شده، این هرزه هم کمک کرد تا من بیفتم زندان، یعنی اگه دستم بهش میرسید خفش می‌کردم. بعد به نشونه خفه کردن دو تا دستشو میاره بالا، به همسلولیش نشون میده، یعنی که آره اگه خواهرمو گیر بیارم این مدلی خفش میکنم. You said she told you how he shot them and show that to the judge. He went up and put his hand up to the window and went boom, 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 boom. How he staged the crime scene. توی دادگاه موقعی که از رایان خواستن از خودش دفاع بکنه، خب میگفت که من بیگناهم، هیچ کاری نکردم. وکیلش هم تمام زورش رو زد که نشون بده که اصلا همچین چیزی نیست و رایان کاری نکرده. در واقع کسایی که گیل و ریک رو کشتن همون موتور سوارایی بودن که با شاتگان سید مشکل داشتن. از یه طرف دیگه هم گفتن احتمالاً قاتل یکی از همکارای گیله، چون اواخر گیل توی محل کارش دچار مشکل شده بوده. ولی خب همکاراش و رئیسش توی دادگاه حاضر شدن و شهادت دادن که هیچ کس هیچ مشکلی با گیل توی محل کارش نداشته.
وقتی هم که رایان تو جایگاه شاهد حاضر شد و شروع کرد از خودش دفاع کردن، گفتش که آره ما هیچ وقت با هم دیگه رابطه جنسی اونجوری نداشتیم، فقط 3 بار بوده که میشه بهش به قولی بار جنسی داد. گفت من همیشه خواهرمو دوست داشتم، حتی واسش وام گرفته بودم که ماشین بگیره، یکی از قسطای وامش هم خودم پرداخت کرده بودم. خلاصه رایان خیلی چرت و پرت گفت. حتی وقتی که بهش گفتن تو نشستی قشنگ جلوی بقیه گفتی که به خاطر اینکه خواهرت نمیذاشته پدر مادرت ماشینشون رو بیارن جلوی خونش پارک کنن، از دستش اونقدر عصبانی این که تو مراسم خاکسپاریش برگشته به خالت گفتی اگر گذاشته بود پدر مادرم ماشین رو پارک کنن هیچ وقت اتفاق واسش نمیافتاد. گفتش که آره من خیلی عصبانی بودم از این موضوع، ولی این چیزا باعث نمیشه که آدم بخواد خواهرشو بکشه. بالاخره 28 مارس 2014 هیئت منصفه رایان واینگاردن رو که الان دیگه 51 سالش بود گناهکار شناختن. رایان به 2 تا حبس ابد بدون امکان درخواست آزادی مشروط محکوم شد. چقدر سخته بخوای این چیزا رو مشروط محکوم. آره محکوم شد. یه چیزی که خیلی جالبه اینه که خب وقتی که این نفر کشته میشه بعد قاتلش به سزای اعمالش میرسه، خانواده مقتول معمولا خوشحال میشن. ولی وقتی که قتل خانوادگیه معمولا این اتفاق شاید نیفته، مثلا اون کسی که باقی مونده رو سعی میکنن زندانش نکنن، حالا ازش حمایت کنن. ولی تو این مورد تمام اعضای خانواده گیل خوشحال بودن از اینکه برادرشون دستگیر شده، از اینکه قراره به سزای اعمالش برسه. ولی خب همچنان مادر ناراحت بود از این قضیه و نمیتونست قبول بکنه. رایان توی تمام این سالها 3 بار درخواست تجدید نظر توی حکمش رو داشته که هر بار هم درخواستش رد شده و در آخر پرونده قتل دبرا ویلسن بالاخره حل شد، اما پرونده قتل دبرا پولنسکی که سال 1970 کشته شده بود همچنان حل نشده باقی مونده. یه بار یه نفر توی کامنت ها ازم پرسیده بود که تعداد پرونده های این مدلی، یعنی پرونده های رابطه با محارم، توی کانال تو از همه کانال ها بیشتره، چرا در مورد این موضوع زیاد صحبت میکنی؟ که خب دوست دارم اینو بگم که انقدر از این کار بدم میاد، انقدر به نظرم وحشتناکه، انقدر به نظرم باید همه بفهمن که چقدر بده، چقدر چهره تو وقتی که این کارو میکنی پیش بقیه سیاه میشه، که شاید خیلی‌ها شجاعتشو نداشته باشن، خیلی‌ها روشون نشه در مورد این چیزا صحبت کنن. ولی من دوست دارم در مورد این مسائل صحبت کنم، مثل موضوع اسید پاشی که معمولا کسی زیاد دربارش صحبت نمیکنه. خودم یک کیس اسید پاشی، کیس مارک وندونگن رو توی کانال دارم که واقعا مردم تا تونستم ضبطش کنم. خیلی حالم بد شد، خیلی بد بود، اصلا همتون فکر کنم فهمیدید. ولی خب لازم بود که همچین چیزی رو هم توی کانال بذارم. هدف از شنیدن پرونده های جنایی نباید لذت بردن باشه، نباید از اینکه یک نفر رو تیکه پاره کرده خوشت بیاد. به نظرم بیشتر آدم باید درس بگیره. در کل به نظرم باید در مورد همه مدل پرونده‌ای صحبت بکنیم و از همه زوایا بررسیشون بکنیم که افراد اینو بفهمن که اگر یک لحظه، یک درصد یه همچین حسی رو یه روزی نسبت به محرم خودت، نسبت به خواهرت، نسبت به مادرت، پدرت، برادرت پیدا کردی، چیز عجیب غریبیه، چیز نرمالی نیست. مطمئن باش یه مشکلی هست، بهتره که کمک بخوای. یه چیزی هست که اسم یک نفر میشه خواهر، اسم یک نفر میشه همسر. مرسی که این ویدیو رو هم تا آخر تماشا کردید. شب خوبی داشته باشید. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.